خوش اومدید. وقت تلف نمی کنیم. 2 تا پک که 2 تا مثبت 80 داریم. ریر پلیر اولیشو میزنیم. بله آیتم داریم که دیل کنیم باهاش. سرین داپلیکتو میدیم داخل کرده بریم. بله آب دادیم یه استوریج هرچی سال. حالا بریم اسمال ریر که نمیزنیم. 2 تا مثبت 80 چی میده گلده. حداقل ریت بالا بده. ریت بالا پارتیه. آره ریتش خوب داد. ببینید پشت پکیه مارسیال 80. بریم یه دونه دیگه داریم. از این توتس بده. من مثلا دیوونه میشم از این توتس بده. در نزدیک بود برونز بزنیم. برونز که دبلیو. ولی بریم گلده یه ریت خوب بده. حداقل پرتغالی گلکیپر 82. بازم هیچ شما نداد. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.